نخستین خلبان زن پروازهای تجاری در افغانستان در اروپا خلبانی می کند. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال کابل وایز. تقاضا می نماییم که تا آخرین خبر با ما همراه بوده کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از خبرهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. نشریه خبر روزنامه اطلاعات روز در برگه رسمی فیسبوک خود می نویسد. یک رسانه کانادایی در گزارشی نوشته است که محدثه میرزایی نخستین خلبان زن پروازهای تجاری در افغانستان که با تسلط دوباره طالبان بر افغانستان شغلش را از دست داد، حالا در اروپا خلبانی می کند. در گزارش روزنامه تورانتو استار که روز گذشته یک شنبه 3 سور منتشر شده آمده است که خانم میرزایی در 21 سالگی خلبان شد و در پروازهای تجاری میان شهرهای افغانستان و پروازهای بین المللی به ترکیه، ازبکستان، عربستان سعودی و هند رفت آمد می کرد. طبق این گزارش مادسه میرزایی در 24 اسد 1400 در حال برنامه ریزی برای پرواز به مقصد استانبول ترکیه بود که طالبان وارد کابل شدند و در میدان هوایی کابل هرج و مرج صورت گرفت. میرزایی در آن زمان به عنوان یک مسافر در یک پرواز تخلیه به کیف پایتخت اوکراین رفت، اما مسئولان میدان هوایی کیف از ورود او به دلیل نداشتن ویزه اوکراین جلوگیری کردند. به نوشته تورانتو استار، محدثه میرزایی از کیف و بلغارستان، جایی که یک دوره 3 ماهه آموزشی خلبانی را فرا گرفته بود، رفت و پس از سپری کردن چندین دور آزمون خلبانی در ماه اسد سال گذشته خورشیدی، گواهی نامه خلبانی اروپا را به دست آورد. نخستین خلبان زن پروازهای تجاری در افغانستان حالا 24 سال سن دارد و در حال در آسمان اروپا پرواز می کند که در کشور خودش دختران همسن و سال او حتی اجازه رفتن به مکتب را ندارند. با تشکر از این که تا آخرین خبر با ما همراه بودید، جهت حمایت کانال یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید. تا دور دیگر بدرود.